گربه خم میکرد. عاشق امام حسین علیه السلام بود. آخر دسته ترکا میمد، گریه میکرد. گریه او بازار تهران رو زیر رو میکرد. شب اول محرم رفت روزه. ناظم ترکا به تا جوانا گفت بهش بگید امسال نیاد هیئت ما، لکه ننگ بر ترکا. بودم بهش گفتن آقای رسول ناظم میگه شما امسال تو هیئت ما نیاد. گفت چشم. سرشو انداخت پایین. شب اول محرم میرفت طرف خونه تو راه، خیلی گریه کرد. گفت حسین جان ناظم ترکا ردم کرده، تو هم ردم میکنی، تو هم میگی نیا. همیشه هم میگم من سگ حسینم. اول آفتاب آقای رسول دید در خونهش در میزنه، در رو وا کرد، دید ناظم ترکا اومده دنبالش. آقای رسول اومدیم دنبال بریم روزه. گفت نمیام. دیشب خودت جوابم کردی نمیام. گفت بیا بریم. چی شده آخه؟ دیشب میگی نیا، صبح دنبالم میگی بیا. شروع کرد گریه کردن. گفت راستی دیشب خواب دیدم کربلام، خیمه های علی عبدالله علیه السلام به پاس، یه سگی دور خیمه حسین میگرده. هر دشمنی میخواد نزدیک بشه سگی نمیذاره. نگاه کردم میدم سر و گردن توست، بدن سگ. حسین به سگی قبولت کرده، بیا بریم.